امروز به طور خلاصه و کوتاه میخواهم در رابطه با یک موضوعی که در میان مردم به عنوان یک بدعت و یا به عنوان یک اندیشه پر از پروپاگاند جا باز کرده و خیلی از مردم ها به این فکر هستند و حتی این موضوع را جزئی از شریعت میدانند. یک تعداد دوستا پرسیدن واقعا و همچنین در بین مردم عوام هم که وقتی بشینی به خصوص بعد از پیشین پنجشنبه باشه یکیش بشارت میده که خب خیلی خوب امشب شب جمعه است، امشب باید آمادگی داشته باشیم. خب برای چی آمادگی داشته باشیم؟ شب جمعه یعنی چی؟ هدف اینها فقط سخنای بی موضوعی است که یعنی کسانی که همسردار هستند، یعنی شب جمعه بهترین شب به خاطر برقراری رابطه جنسی است، در حالی که یک موضوع اصلا در شریعت وجود نداره. ما پیامبر صلی الله علیه و سلم را در هیچ بخشی از سیرتش نخواندیم که چنین سخنی گفته باشه، صحابه چنین سخنی گفته باشه و یا امامان و ائمه دین چنین سخنی گفته باشه. این گپ نیست. اصل قاعده شریعت در باب همسرداری و برقراری رابطه جنسی است هر زمانی که اینها با هم علاقمند شدن به خاطر برقراری رابطه جنسی و به خاطر همبستری، هم وقت بهترین فرصت است براشون. اگرچه که یک تعداد دکترها و فیزیولوژیست ها، کسانی که متخصص فیزیولوژیست هستند و امورات جنسی را تخصصی خواندن از نظر روانشناسی جنسی، بعضی از پیشنهادها دارند که مثلا در فلان وقت شب، فلان وقت روز، فلان وقت در فلان جای فلان، این موضوعات تجربی است که پسان ثابت شده ولی ریشه در شریعت نداره. درست است که ما به اینا عمل بکنیم، شاید یک مقدار تغییرات مثبتی در برقراری چنین روابطی همسرداری بیاید، ولی ما که میبینم مردم ما در جامعه به این مسئله به یک مسئله دینی و یکی از معتقدات اعتقادی و عقیدوی میبینن. این حرف غلط است. و ما اتاکم الرسول فخذوه و ما نهاکم عنه فانتهوا. هر چیزی که پیامبر برای شما آمده بگیرینش. فخذوه، کلمه اخذ از در اینجا به معنای گرفتن ترجمه میشه و کلمه اخذ در قرآن بیشتر در مورد استفاده شده که یک امر بسیار صریح و قاطع از جانب پروردگار هست، یعنی بگیرین او را. زمانی که او را محکم گرفتین احتمال افتیدنش کمتر است. یا یحیی خذ الکتاب بقوه. یا در داستان بنی اسرائیل که الله تبارک و تعالی کوه طور را بر سر اونها بلند میکنن که به تورات عمل بکنین، الله تبارک و تعالی میفرماید تورات را بگیرین، با محکمی با قوت بگیرین، به عمل بکنین. یا در جاهای دیگری همینطور کلمه خذ در این موارد قرآنی به معنای گرفتنی با وثوق نفس، با اعتماد به نفس، با ثبات و با پایداری و با محکمی ترجمه میشه. پس لحاظا چون این فکر و اندیشه در میان مردم اصلا فکر و اندیشه درستی نیست و بعضیا به این نظر هستند که اگر کسی در شب جمعه هم بستری بکنه، اگر فرزند از اینا به دنیا بیایه یک فرزند خوبی میشه. قطعا غلط، قطعا دروغ. امین دزدان، امین چپاولگران، امین اسرائیلی هایی که امروز فلسطین را به چی حال روز انداختن، لبنان را به چی حال روز انداختن، اگر بریم از اینا تحقیق بکنیم شاید اینها اکثر از اینها اولادای شب جمعه باشن. اکثر اینها کسایی باشن که پدر و مادر اینها با اینها به شب جمعه هم بستری کردن. ولی میبینین که خطرناکترین کافر جهان است که خنزیر و سگ و از اینها به مراتب باشه رفتر است، از این اسرائیلی ها و یهودی ها، از این نتانیاهو، از این کسای دیگری همدستانش مثل آمریکا و کسای دیگری. پس لحاظا چیزی که در شریعت نباشه او را به دامن شریعت پیوند دادن خودش یک گناه بزرگ است. من کذب علی متعمدا فلیتبوأ مقعده من النار. کسی که بر من پیامبر دروغ میبنده باید به دست خودش جایگاه خود در آتش دوزخ آماده بکنه، یعنی آماده شود، بدون چون و چرا و به دوزخ میره. پس لحاظا این عقیده را از زندگی ما دور بکنیم و هیچ کسی را تو حرف نزنیم. بارها شنیدیم خب خوش به حالت یا نوش جانت امشب شب جمعه است. یعنی چی؟ این سخن بی حیثیتی و بی حرمتی است. بارها ما دیدیم
یک آدم عوام چیز نفهمی دین بیخبر جاهل و نادان یکی از عالم، یک آدم بزرگ، یک آدم شیخ، یک آدم مفتی و صوفی و با تقوا را تو با کلمات خیلی رکیک و نیشخند آمیز و مسخره آمیز خوب بیادبی کلان است. همین طرف از به شریعت یک توهین است، این طرف یک دروغ است، این طرف یک اهانت و مسخره و تمسخر و استخفاف به یک آدم و به یک بزرگ است. این حرف درست نیست. لذا فضیلت را در شبهای جمعه ندانیم. هر وقتی که ما با لقمه حلال انرژی در بدن گرفتیم، با همسر زندگیمان همبستری کردیم، از اون نطفه‌ای که در بطن از او رغزانده میشه او طفل به دنیا میآید درست تربیتش کردیم، بر منهج پیغمبر بزرگش کردیم، آنگاه باز به عقیده باشیم که اولاد ما انشاءالله اولاد خوب است. در غیر او صورت در مقدس ترین جاهای زمین، حتی فرزن یک مرد با همسر خود در آسمان هفتم در زیر عرش خدام رفته که همبستری بکنه، ولی لقمه حرام باشه، اولاد خود درست تربیت نکنه، جلویش به دستی بچه های کوچه و بازار رها بکنه، اولاد درست نمیه. سخن قاطع، سخن برا و سخنی که صریح و واضح است همین است.